نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله تبارك وتعالى كونوا مع الصادقين. بدبخترین افراد کسانی هستند که نه حرف حق را میزنند و نه حرف حق را میشنوند و نه حق را میبینند. پیام الهی این است که خداوند میفرماید کونوا مع الصادقین، شما همیشه وقت همراز و همراه با افراد صادق و متدین باشید. السلام علیکم و رحمت الله.